این برای در واقع بیان تابع احتمال حتی قبلا گفتیم اینا را، ولی باز دقیق‌تر این جلسه احتمال مونده بود. یه قسمت مونده توضیح پواسون مونده. حالا ببین من توضیح های احتمال رو تو دو بخش براتون میگم. یکی توضیح های ساده و مهم، یعنی شما سه تا توضیح مهم دارید: توضیح دو جمله ای، نورمال و پواسون. سه تا توضیح مهم هست توی احتمال که خیلی پر کاربرده. توضیح دیگه هم هست، حالا اونام کاربرد داره ولی اهمیتش یه خود کمتر از اینا هست. من اسمش رو گذاشتم با توضیح های پیشرفته تر، جلسات بعدی براتون میگم، یه خود جلوتر بریم. توضیح پواسون هم که مونده بعدی مهمیه. ببینید ما در واقع متغیر تصادفی رو من براتون گفتم چی هست. یعنی شما دیگه میخواید توی فضای نمونه دلخواه کار نکنید. وقتی که من از فضای متغیر تصادفی صحبت میکنم، ببین اینجا اومگا رو ببینید بچه ها توی مستطیل. این داخل اومگا هر چیزی میتونه باشه. رکوردم بکنم. ببین داخل اومگا بچه ها هر چیزی میتونه باشه. میدونی مثلا رنگ چشم میتونه باشه، تعداد شیرها میتونه باشه، خیلی اومگا میتونه حالت مختلف داشته باشه. اما نکته خیلی مهم اینه که وقتی شما یه تابعی تعریف کنید از اومگا یا اس به مجموعه اعداد حقیقی به این خطه، قابلیت مهمی اتفاق میفته. اون قابلیت مهمم چیه؟ اینه که شما روی این خط میتونید مقایسه انجام بدید. نکته خیلی مهم اینجا اینه، یعنی مقایسه کردنه که خیلی برای ما اهمیت داره. مثلا شما اینجا همون مثال شیر و خط رو اگه یادتون باشه، مثلا شما پرتاب 3 بار سکه، اینا من بهتون نشون بدم، اینا حتما گفتم براتون ها، ولی باز یادآوری کنم. به این وقتی شما سکه رو 3 بار پرتاب میکنی، فضای نمونه شما 8 حالت داره. میدونیم فضای نمونه شما 8 حالت داره. حالا اگه شیر بیاد با H نشون بدید، اگه خط بیاد با T نشون کار کنم، به جای اینکه روی اومگا کار کنم، میام روی تعداد شیرها کار میکنم. یعنی کلکی که میزنیم در واقع این هست. حالا شما این جدوله رو نید، HHH رو نگاه کنی، شما به 3 نگاه میکنی. یعنی منظورت اینه که 3 تا شیر داریم. مثلا به جای HHT به 2 نگاه میکنی. می‌دونی؟ الان فضای اومگا فضای جالبی نیست، می‌بینی؟ ولی فضای ایکس اومگا فضای خوبیه، عدد توشه، قابلیت مقایسه توش وجود داره. نکته خیلی مهم اینجا اینه که همیشه براتون گفتم. احتمال 3 شیر، 2 شیر، 1 شیر رو نگاه کنیم. یه تابعی داریم به نام تابع توزیع تجمعی. میدونی تابع توزیع تجمعی چی میگه؟ میگه بیا احتمال اون ایکس خودت و ایکس های قبل از خودت رو همه رو با هم جمع بزن. مثل توزیع تجمعی نسبی تو آماره. میدونی مثلا اینجا رو نگاه کنید، پی ایکس کوچکتر مساوی 1. اینجا رو ببینید، این معنیش چیه؟ این احتمال این که شما 1 شیر داشته باشید یا کمتر. خب یا 1 شیره یا 0 شیره دیگه، منفی که ندارم، نیم هم که ندارم. این پی ایکس کمتر مساوی 1 یعنی چی؟ یعنی 1 شیر یا 0 شیر. خب احتمال 0 شیر که 1/8 بود، احتمال 1 شیر هم 3/8 بود. اگه جمع بزنید جمعشون میشه 4/8. میبینید؟ من میخوام یواش یواش میگم شما رو به یه سمتی ببرم که تابع توزیع تجمعی رو در واقع متوجه بشید. پی ایکس کوچکتر مساوی در واقع یه عدد، پی ایکس کوچکتر مساوی یه عدد که ما با اف بزرگ نشونش میدیم. اوکی هست بچه؟ واضح هست همه چی؟
سوالی هست تو این قسمت؟ خب برم جلو. باز اینجا نگاه کنید، این شکل در واقع فضای نمونهتون یه مستطیل الان وصل کردم به خط اعداد، اینا رو دارید میبینید دیگه. ببینید شما میگم دیگه، شما دنبال این هستید آقای بهداد مهر که احتمال x خودت و همه x های قبل از خودت رو در واقع حساب کنی. من به این تابع میخوام بگم تابع توزیع تجمعی، تابعی که به این صورت هست. هنوز مثالش رو نزدم فقط دارم آماده میکنم که در واقع متوجه بشید. تابع احتمال تو نقطه خودت و نقطه قبل از خود. اگه بخوام بنویسم براتون، ببینید اینجوری میشه. حالا براتون بنویسم شاید اینجوری راحت تر باشه. ببینید f x نشون میدیم. f(x)(x) این یعنی چی؟ یعنی احتمال اینکه x اون متغیر تصادفی کوچکتر مساوی بشه از عدد x. این عدد x با اون متغیر فرق میکنه. یه حواستون باشه، یه x بزرگ نوشتم، یه x کوچک. یعنی شما مثلا میگید x بزرگ کوچکتر مساوی 1 بشه، کوچکتر مساوی 2 بشه. الان تو مثال خواهید دید. شما اینو داشته باشید فعلا. من تابعی که دارم همیشه راجع بهش صحبت کردم، تو حالت گسسته بهش میگفتم تابع احتمال. حالا اگه بخوایم دقیق صحبت کنیم بهش میگن تابع جرم احتمال که با f کوچیک یا p نشونش میدادیم. با f کوچیک یا p نشون. مس فانکشن خیلی معروف هست. شما توی آمار بهش میگفتید در واقع فراوانی نسبی. میدونید تو آمار که داشتیم بهش میگفتید فراوانی نسبی. اینجا ما بهش میگیم تابع جرم احتمال، یا خلاصه تر اگه بخوایم بهش بگیم میگیم تابع احتمال. با f نشون میدیم. مثلا نگاه کنید، مثلا این مثال معروف رو ببینید. این مثال رو ببینید. این همون پرتاب 3 بار سکه است. حالا شما چیزی که میبینید بهش میگیم تابع جرم احتمال، یا خلاصه بخوام بگم بهش میگم تابع احتمال. تابع جرم احتمال برای متغیرهای گسسته است. میدونی الان شما 0 دارید، 1 دارید، فاصله افتاده. الان شما احتمال رو ببینید، توی 0 1/8، توی 1 3/8، توی 2 3/8، توی 3 در واقع 1/8. میشه با توضیح دو جمله‌ای هم اینو حساب کرده. حالا اگه توضیح دو جمله‌ای یاد گرفته باشید، شما مثلا بخواید که 2 بار شیر بیاد، میشد ترکیب 2 از 3، 1/2 به توان 2 در 1/2 به توان 3 منهای 2 که میشه 1. من به صورت توضیح دو جمله‌ای هم یه تابعی رو بکشم به نام f بزرگ، بهش میگم تابع توزیع تجمعی. خوبه؟ این تابع توزیع تجمعی چیکار میکنه؟ میگه هرچی احتمال تو x خودت هست با قبلیاش جمع بکن. حالا شما یه دقتی اگر بکنید، اینجا نقطه صفره. قبل از صفر هیچ احتمالی وجود نداره. قبل از صفر احتمال صفره، یعنی اینجا همش صفره.
توی صفر احتمال میشه 1/8. اینجا نگاه کنید میشه 1/8. خوبه. همینجوری 1/8 1/8 هست. ببین توی نیم هم بیای باز 1/8. یعنی شما اینجا بیای تا برسی به 1، احتمال 1/8. چون اصلا بین 0 و 1 هیچ اتفاقی نمیافته. حالا به 1 که رسیدی احتمال یه 3/8 میشه. حالا شما باید 3/8 رو با 1/8 جمع بکنی، میشه 4/8. میبینید میاد اینجا. اینجا میشه چقدر؟ میشه 4/8. یه نگاهی کنید. به اندازه اصطلاحا میگن به اندازه 3/8 شما پرش کردی. حالا شما دوباره بین 1 تا 2 هیچ خبری نیست. تو همین 4/8 باقی میمونه. تا برسی به 2. به 2 که برسی دوباره 3/8 اضافه میشه. یعنی یه پرش دیگه میکنید به اندازه 3/8. اینجا میشه 7/8. میبینید میاد بالا. میاد اینجا. بعد دوباره تا 3 7/8 باقی میمونه. خود 3 که برسید جمع همه احتمالا میشه 1. از 3 به بعد تمام احتمالای قبلش 1. میبینید این تابع خیلی معروف تابع پله‌ایه. میبینید یه تابع پله پله میخوره. اون پرشایی که اتفاق میفته مقدار احتمالایی که اینجا داریم. اینو من با F بزرگ نشونش میدم. بهش میگم تابع توزیع تجمعی یا تابع توزیع انباشته. خیلی معروف هست این تابع. کاربردش یکی از F بزرگ. حالا الان خواهید دیده هنوز که فقط دارم معرفی میکنم. یکی از کاربردش اینه که از F بزرگ اصلا میشه F کوچیک رو پیدا کرد. اصلا نگاه کنی شما F بزرگ رو داشته باشی اون پرشا رو الان نگاه کنی F کوچیک به دست میاد. تو همین حالت گسسته. الان خیلی واضحه که F کوچیک 0 1/8، F کوچیک 1 3/8 پرش رو نگاه کنید. F کوچیک 2 دوباره 3/8 پرش. F کوچیک 3 دوباره 1/8. میبینید F مشخص میکنن. این شما اگر F بزرگ رو داشته باشی F کوچیک به دست میاد و برعکس. حالا تو این حالت باز آسونه. تو حالت پیوسته معمولا F بزرگ راحت‌تر از F کوچیک به دست میاد. تو حالت پیوسته F بزرگ از F کوچیک راحت‌تر به دست میاد. به خاطر همین F بزرگ رو به دست میارن ازش مشتق میگیرن F کوچیک به دست میاد. خیلی میگم مطالب خیلی جالب هست. حالا نگاه کنید الان همین تابع رو من F‌شو براتون کشیدم اینجا. نگاه کنید همین تابع. F کوچیک رو F بزرگ رو ببینید که اونجا نوشته بودم اینجا کشیدم. به صورت پله‌ایه. یعنی شما بین 1 و 2 مثلا هیچ احتمالی ندارید. پس F1 و 2 بین F بزرگ 1 و 2 با F بزرگ 1 یکیه. می‌بینید؟ اصطلاحا میگم پیوسته از راسته. ببینید این نقطه به این سمت راست چسبیده. اینجا خالیه. ببینید اینجا دوباره این نقطه به سمت راست چسبیده. اینجا خالیه. اصطلاحا پیوسته از راست. اینو من میگم پیوسته از راست. اینو میگم پیوسته از چپ. نمیدونم چقدر ریاضی اینا رو دیدی تو حد. این الان پیوسته از چپه، این الان پیوسته از راست. توی احتمال F بزرگ همیشه پیوسته از راسته تو توضیح های گسسته که اینجا دارید میبینید. اینو براتون کشیدم دیگه. باز اینجا که نوشتم که باز ببینید. ببین اینجا دوباره تعریف F بزرگ رو براتون نوشتم. تعریف F بزرگ رو نوشتم. احتمال اینکه x کوچکتر مساوی بشه از عدد x. این x که پررنگه متغیر تصادفیه. متغیر تصادفی کلی عدد میگیره. این x که کمرنگه یه عدد خاصه. فرقاشو فقط دقت کنید که اینجا در واقع چی میگه.
بعد دوباره اینجا رو براتون نوشتم، ببین مثالاش هم نوشتم. مثلا پی ایکس کوچکتر مساوی 1 و 1/10 توی این مثال چی میشه؟ فقط ایکس مساوی 0 و ایکس مساوی 1. به خاطر همین میشه 1/8 به علاوه 3/8. تعریفش هم براتون اینجا نوشتم توی یه بازه که همه رو ببینید. خب اینجا باز مقدار پرش رو براتون نوشتم، گفتم بهتون دیگه مقدار پرش یا همون مقدار احتمال میشه F بزرگ سمت راست منهای F بزرگ سمت چپ، که الان داشتم نشونتون میدادم، گفتم با F بزرگ میتونید F کوچیک رو پیدا کنید. اون پرشه میشه مقدار F کوچیک یا P. شما از روی F بزرگ میتونید F کوچیک رو پیدا کنید. از روی F کوچیک هم دوباره میتونید F بزرگ رو بنویسید که الان براتون اینا رو در واقع کشیدم. بحثش رو انجام بدید. بچه ها همه چیز واضح هست؟ اگه واضح نیست باز مثال بزنم. هر جا اگه سوالی هست بگید یه مثال میخواید بزنم. سوالی نیست بچه ها؟ باز یه مثال بزنم براتون. یه ذره دل برید، خیلی ساده است. مثلا یه مثال بزنم. اومگا، فکر کنید آقای بهداد، فکر کنید اومگای شما رنگ چشم باشه. مثلا شما رنگ چشم ها اینجوریه، مثلا فرض کنید سبز، بعد مثلا چی بگم، آبی، سیاه، قرمز. یه به اومگا بچه یه نگاهی بندازید. اصلا نمیشه با این اومگا ها زیاد کار کرد. درسته؟ با این اومگا ها نمیشه کار کرد. به جای اینکه شما با این اومگا ها کار کنید، من میام اینا رو به عدد تبدیل میکنم. مثلا چی میگم؟ میگم آقا من این دوتا رو با مثلا 1 نشون میدم به عنوان مثال، اینو با 2 نشون میدم، اینو با 3 نشون میدم. میدونی ساده ساده دارم براتون میدم. اومگای عجیب غریب و هر شکلی رو تبدیل کنید به عدد. حالا شما میرید تو جامعه بررسی میکنی، میبینید 10% افراد احتمالاً رنگ چشمشون آبی و در واقع سبز. پس احتمال هست چقدر؟ 1/10. میبینید 40% افراد رنگ چشمشون سیاه، احتمال هست 14. خوبه. میبینی 50%، چه قرمز من نوشتم، ببخشید قهوه‌ای، رنگ چشم قرمز نده. میبینی 50% افراد رنگ چشمشون چیه؟ قهوه‌ایه. پس میشه چقدر؟ 5. خوبه. حالا این چیزی که الان بحثش کردیم اگر من بیارم توی نمودار این شکلی میشه. نگاه کنید. اگر اینو بیارم روی نمودار این شکلی میشه. 1 2 3. خوبه. الان 1 میشه 1/10. 2 میشه 14. 3 میشه 5. این چیزی که میبینید این اسمش هست F کوچیک یا P. ما بهش میگیم تابع احتمال یا تابع جرم احتمال. ببینید حالا از این F کوچیک یه F بزرگ هم میشه ساخت. چجوری میسازم؟ خیلی ساده.
چجوری من اف بزرگ رو میسازم؟ شما این نقاط رو در نظر بگیر. 1 2 3. خوبه. حالا شما نگاه کنی قبل از 1 هیچ احتمالی وجود نداره. قبل از 1 یعنی من اگه بخوام تابه رو بکشم قبل از 1 0. بین به 1 که میرسی احتمال میشه 1/10. اینجا 1/10. یعنی از 1 تا 2 احتمال 1/10 میمونه. یعنی 1.5 اینجوری. ببین اینجوری میشه. از 1 تا 2 هیچ احتمالی نیست. فقط همون احتمال 1 هست. بعد دوباره 2 که برم احتمال 2 چقدر؟ 14. 14 رو با 1/10 جمع کن میشه 5/10. ببینید اینجا میشه 5/10. تمام احتمالای قبلی و احتمال خودت رو جمع کن میشه 5/10. خب این 5/10 ثابت میمونه تا اینجا تو 3. دوباره به 3 که برسه این 5/10 با 5/10 خودش جمع میشه 1. اینجا 1. اینجا دیگه از اینجا به بعد 1 میمونه. یه نگاهی بندازید. از اینجا به بعد 1 میمونه. یعنی شما تابع اف بزرگ رو که بکشی یه طرفش تو منفی بی نهایت 0، یه طرفش تو مثبت بی نهایت 1. میبینید؟ این برای توزیع گسسته است. توزیع گسسته بچه‌ها همیشه پله‌ای میشه. توزیع گسسته همیشه پله‌ای میشه. الان اوکی هست؟ واضح هست؟ اگه سوالی هست باز بگید. از تمام نکات اینجا هستا. فقط ما میخوایم از دنیاهای متفاوت خودمون ببریم به دنیای اعداد. تو دنیای اعداد من میتونم مقایسه انجام بدم. الان شما به راحتی میتونی از px کمتر از 2.5 صحبت کنی. کمتر مساوی 2.5 صحبت کنی. این برای من اهمیت داره. px کمتر مساوی 2.5 اگر دقت کنید در واقع مقدارش میشه 5/10. این واضحه دیگه. واضح هست بچه برای همتون؟ این در واقع f بزرگ 2.5. اسم این میشه f بزرگ 2.5. f بزرگ 2.5. ولی شما نمیتونی از px کمتر مساوی سبز آبی اینا صحبت کنی. میدونی؟ دقیقا 1/10 به علاوه 14. دقیقا. ولی نمیتونی بگی مثلا x شما کوچکتر مساوی سیاه. مثلا سیاه رو نمیشه با قهوه‌ای مقایسه کرد. به خاطر اینه که ما دنبال عدد هستیم. عدد قابلیت مقایسه داره. حالا به این حرفایی که من همه رو زدم بچه‌ها، حالا بذارید باز نرم همینجا بگم. ببین نکته اینه که الان تمام بحثایی که شما اینجا دید گسسته بود. میدونید تو توزیع گسسته شما به این صورت یه سری میله هست که روی میله ها دارید نگاه میکنید. خیلی ساده است. اما توزیع هایی که اتفاق میفته خیلیاش توزیع پیوسته است. میدونی؟ یعنی تا به احتمال شما تو توزیع پیوسته مثلا چجوریه؟ یه همچین تابع احتمالیه. مثلا این یه تابع احتمال پیوسته است. براتون گفتم تو تابع احتمال پیوسته دیگه معنی نداره شما تو یه نقطه صحبت کنید. شما باید تو یه بازه صحبت کنید. میدونید همیشه اینا رو بحث کردم باهاتون که به اینجا میرسیم راحت بشه. مثلا شما میخواید ببینید که چقدر احتمال داره تو این بازه اتفاق بیفته. باید این مساحت زیر اینو حساب کنید. میدونید مساحت زیر اینو حساب کنید. این مساحته میشه احتمال اینکه این اتفاق بیفته. الان شما اون اتفاق رو دارید با این نشون. مثلا فکر کنید شما دارید یک مسیری رو میرید. مثلا اینجا A تا B. خوبه.
شما زمان بین آ تا بی حرکت میکنه. احتمال این که در واقع تا به احتمال رسیدن به این صورته. این تا به احتمال رسیدن به مقصده. ممکن لحظه آ برسید تا لحظه بی. درسته؟ یعنی تو این باز است. حالا وقتی که پیوسته هست، لحظه آ براتون گفتم دیگه نمیشه از لحظه آ صحبت کرد. باید بگید بین فلان و فلان مقدار. دقت میکنید؟ الان مثلا من میخوام بین 1 ساعت برسم تا 1 ساعت و 10 دقیقه. باید برم مساحت این زیر رو حساب کنم. مساحت این زیر حساب بشه. حالا تو تابع های در واقع پیوسته، وقتی که من بخوام f بزرگ رو حساب کنم، میام تمام مساحت قبل از اون نقطه رو حساب میکنم. نکته مهم اینه. مثلا شما نگاه کن، مثلا این نقطه رو ببین، مثلا این نقطه باشه نقطه 2. من اگر بخوام f بزرگ 2 رو ببینم چی هست، قبلا می اومدم تمام طول میله ها رو جمع می زدم. حالا باید بیام تمام مساحت هایی که قبل از 2 هست و همه رو با هم جمع کنم. همه مساحت های قبل از نقطه 2 رو با هم جمع بکنم. میگم چون اینجا بازه اهمیت داره، دیگه نقطه اهمیت نداره. اسم این توزیع پیوسته است آقای صالحی. توزیع پیوسته است. f بزرگ اینجا همون تابع توزیع تجمعیه. یعنی اسم f عوض نمیشه. تابع توزیع انباشته یا تابع توزیع تجمعی. اما برای چه متغیری؟ برای متغیر تصادفی پیوسته. یعنی x شما پیوسته است. مثلا مثال خیلی معروفشو که همیشه براتون مثال زدم، تو اینجاست که انتگرال یواش یواش داره وارد میشه ها. از اول کلاس دارم بهتون میگم خودتون آماده کنید. مثال خیلی معروفش توزیع یک نواخته. میدونی؟ توزیع یک نواخته. مثلا فکر کنید که دوستتون قراره به شما زنگ بزنه. دوستتون قراره زنگ بزنه بین مثلا ساعت بین ساعت چی بگم، مثلا بین ساعت 8 شب تا 10 شب. خوبه؟ قرار دوستتون باهاتون تماس بگیره بین ساعت 8 شب و 10 شب و شما هیچ فرقی نداشته باشه که چه لحظه‌ای باهاتون تماس میگیره. یعنی کاملا تصادفی باشه. دقت میکنید؟ یعنی مثلا اینکه ساعت 8 شب حالش خوبه، 9 شب فلانه، اون موقع شام خورده، هیچ کدوم اینا نباشه. بین 8 تا 10 شب زمان تماس دوست شما تو هر لحظه ثابت باشه. اگه شما بخوای تابع احتمالش رو بکشی، مجبوری یک تابع احتمال یک نواخت بکشی. حالا رنگ رو عوض کنم، یه همچین حالتی. ببین اینجوری باید بکشی. این داره به شما چی میگه؟ یه تابع ثابت کشیدم. این داره به شما میگه که دوست شما دیگه توی مثلا ساعت 9 تا 9 و 10 دقیقه احتمال تماسش با 9 و 10 دقیقه تا 9 و 20 دقیقه یکسانه. میدونی فرقی نکرده. چجوری بفهمم این حرفی که من الان زدم؟ شما الان باید بری به مساحت‌های زیر نگاه کنی. ببین الان یه 10 دقیقه اینجا من برمیدارم، یه 10 دقیقه هم اینجا برمیدارم. خوبه؟ توی 10 دقیقه اول مساحت انقدر، تو 10 دقیقه دوم هم مساحت انقدر که با همدیگه یکسانه. میدونید چرا با همدیگه یکسانه؟ چون اون ارتفاع رو یه جوری در نظر گرفتم که مستطیل بشه و چون باید کل مساحت بشه 1، 8 تا 10 هم 2 ساعت هست، پس اینجا رو باید من بذارم چی؟ 1/2. میبینید؟ این در واقع راجع به چیه؟ راجع به توزیع پیوسته است. تو توزیع پیوسته همیشه گفتم نقطه اهمیت نداره، بازه است که اهمیت داره. یعنی شما نمیتونید بگید دوست من ساعت 8 و 10 دقیقه تماس میگیره، چون 8 و 10 دقیقه هم باز روند نیست. باز میتونه همینجوری اعشار بره، 10 دقیقه و 3 ثانیه و 5 صدم ثانیه و همینجوری میتونه ادامه داشته باشه. چیز روندی وجود نداره. ما میتونیم توی بازه صحبت کنیم. حالا من میخوام برم سراغ چی؟ سراغ f های بزرگ زمانی که x شما پیوسته است. مثل همین مثالی که زدم. یه مثال اول نشونتون بدم، حالا یواش یواش به سمتش برم.
اگه سوالی هست یک دوم شما الان گفتم اینجا وقتی که یه توزیع دارید، یه توزیع پیوسته دارید، این مساحت زیر این باید چقدر باشه؟ آقای رضالو باید 1 باشه. حالا شما الان یه مستطیل داری، اینجا به قبل صفره، اینجا به بعدم صفره، یعنی میدونید دوستت قبل از 8 تماس نمیگیره سر کاره، بعد از 10 هم تماس نمیگیره خوابیده، یعنی مطمئنی بین 8 تا 10. پس حالا که قراره این مستطیله مساحتش 10 بشه، قاعدش هم 2 هست، ارتفاعش چقدر باید بشه؟ یک دوم. میبینیم چون توزیع یک نواخته، شما توی این توزیع یک نواخت نیاز به انتگرال نداری. حالا کسایی که انتگرال یه خود بلدن میدونن. الان من توی مثالای بعدی بخوام توی اینجا حساب کنم، دوست شما میخواد توی این بازه تماس بگیره، این دیگه مستطیل نیست، مجبوری انتگرال بگیری. اینجا نقطه A هست، اینجا نقطه B هست، از تابع F کوچیک باید انتگرال بگیری. توی مستطیل خیلی ساده است. حالا اینو به عنوان مثال خیلی معروف توزیع پیوسته میزنم. باز مثالشو اینجا براتون نوشتم. که ببینید. اینجا رو ببینید. مکالمه تلفنی در زمان کاملا تصادفی بین 0 تا T باشه. حالا 0 گذاشتم که راحت تر باشه. کاملا تصادفی. مثلا فکر کن 0 شب 12 شب تا 8 صبح. حالا الان اگر بخوای تابع احتمالش رو نگاه کنی، یه تابع احتمال یک نواخت میشه که براتون کشیدم دیگه، یعنی این شکلی میشه. یعنی در واقع اینجا 0، اینجا T هست. درسته؟ من وقتی که بخوام بکشم اینجا رو باید بذارم 1 تیوم. میدونید این میشه 1 تیوم. واضح هست بچه‌ها؟ 1 تیوم ضرب در T میشه 1. حالا ببین الان من ازت بپرسم که چقدر احتمال داره بین T1، اسم این بجا باشه T1، اینجا باشه T2، بین T1 تا T2 دوست تماس بگیره، شما بلافاصله مجبوری این مساحت رو حساب کنید. قبول دارید؟ خب این مساحت چقدر میشه؟ یه مستطیله که قاعدش T2 منهای T1، ارتفاعش هم 1 تیومه. بچه برای همه واضح هست؟ قاعدش T2 منهای T1، ارتفاعش هم 1 تیومه. همین حرفی که برای شما اینقدر واضحه، اگه بخوای با نماد بنویسی این شکلی میشه. ببین این شکلی میشه. احتمال اینکه دوستت بین T1 تا T2 تماس بگیره میشه T2 منهای T1 تقسیم بر T. این چقدر واضحه. حالا احتمال اینکه دوستت بین 0 تا T تماس بگیره چقدره؟ مثلا 0 تا T یعنی چی؟ T کوچیک منظورمه. میشه T منهای 0 یا X، بین 0 تا X مثلا بگم. چقدر احتمال داره دوستت بین 0 تا X تماس بگیره؟ میگی X منهای 0 تقسیم بر T بزرگ. میدونی؟ میخوام برم به چی برسم؟ به F بزرگش برسم. الان اگه بخوای F بزرگ رو حساب کنی، باید تمام احتمالای قبل از لحظه X رو با هم دیگه مساحت ها رو جمع بکنی. ببین اگر دوستت بخواد قبل از لحظه 0 تماس بگیره که اصلا معنی نداره، احتمال 0. میبینی که اینجا 0 اینجاست. قبل از لحظه 0 احتمالا 0. اگر دوستت بین 0 تا X تماس بگیره، 0 تا X میشه X منهای 0 تقسیم بر T بزرگ، میشه X تیوم. ببینید تابع احتمال میشه X تیوم. X تیوم یه تابع خطیه، مثلا X دوم، X سوم، این تابع X تیومه. میبینی؟ این تابع X تیوم.
حالا احتمال اینکه دوستت بین 0 تا تی بزرگ تماس بگیره دیگه احتمال میشه 1. بدیهیه دیگه، بین 0 تا تی حتما تماس میگیره. پس میشه تی بزرگ منهای 0 تقسیم بر تی بزرگ. پس توی تی بزرگ احتمال دیگه 1. اف بزرگ 1 بدیهیه. بعد از این هم دوباره 1 میمونه. یادتون باشه تابع توضیح تجمعی دیگه از یه جایی به بعد 1 ثابت میشد. من الان براتون اف بزرگ توزیع یک نواخت رو اصلا پیدا کردم. توزیع یک نواخت پیوسته رو. ببینید اف بزرگ توزیع یک نواخت پیوسته. نکته جالب اینجا چیه؟ حالا باز اشاره کنم. شما از این اف کوچیک عملا اومدید انتگرال گرفتید، اف بزرگ به دست اومد. حالا اگر از اف بزرگ مشتق بگیری اف کوچیک به دست میاد. میدونی؟ ازش مشتق بگیری اف کوچیک به دست میاد. یعنی شما x تیوم رو ازش مشتق بگیر میشه 1 تیوم. همین 1 تیومی که اینجا کشیدم. ببینید؟ از x تیوم اگر مشتق بگیری میشه 1 تیوم. از 1 تیوم انتگرال بگیری میشه x تیوم. انتگرال عدد ثابت، مثلا عدد ثابت 1 تیوم میشه 1 تیوم ضرب در x دیگه. دوباره مشتق x تیوم هم میشه 1 تیوم. یعنی میخوام بگم ارتباط بین f کوچیک و f بزرگ مثل ارتباط مشتق و انتگرال میمونه. اینجاست که نیاز میشه. نکته مهم اینجا هست که شما تو توضیح های پیوسته بعضی وقتا f کوچیک آسونه، ازش انتگرال میگیری f بزرگ به دست میاد. بعضی وقتا f بزرگ آسونه، ازش مشتق میگیری f کوچیک به دست میاد. حالا تو این مثال ما هر دوتاش آسونه عملا. زیاد سخت نیست تو این مثال، دیدنش سخت نیست. اوکی بچه‌ها، واضح هست؟ یه مثال، خب ببین الان من بخوام مثال بزنم انتگرال میشه، ولی دیگه ناراحت نشید پس دیگه. الان یه مثال میزنم ولی انتگرال لازم. ببین حالا چی بگم دیگه. بذار یه توضیح مثال بزنم ولی انتگرال لازم نداشته باشه، شما راحت باشید. یه توضیح خیلی معروفی هست به نام توضیح مثلثی. حالا خیلی ساده شو می نویسم که اذیت نشید. این توضیح اینجوری مثلا این اومده بالا، این اومده پایین، این هم اومده اینجا. خوبه؟ اینجا رو مثلا بذارم نقطه 1، اینجا نقطه 2 هست و در واقع اینجا هم باشه 1. الان یه مثلث شما میبینید، مساحت زیر این مثلث میشه 1. موافقید؟ این اف کوچیک، مساحت زیر مثلث 1. حالا چیزی که الان شما براتون مسئله هست اینه که اف بزرگ چجوری باید پیدا بشه. یه مثالی زدم که خطی باشه، انتگرال نخواد. ببین شما الان اف بزرگ رو بخوای پیدا کنی، نکته مهم اینه که اف بزرگ قبل از نقطه 0 صفره. این بدیهی باید باشه براتون دیگه. اف بزرگ قبل از نقطه 0 صفره، چون احتمالی وجود نداره. حالا اف بزرگ رو من میخوام بین 0 تا 1 نگاه کنم. به وضوح چون این مثلث در واقع متساوی الساقینه، اف بزرگ 1 فکر کنم بتونید متوجه بشید مساحت قبل از 1 میشه 1/2. بچه واضح هست براتون؟ مساحت قبل از 1 میشه 1/2. اینو میتونید ببینید، ساده میشه دید. مساحت قبل از 1 میشه 1/2. این مثلث رو ببینید، این شکلیه دیگه. نصف مساحتش این وره، نصف مساحتش این وره. پس مساحت قبل از 1 میشه 1/2. اوکی، واضح هست؟ خوبه. حالا مسئله چیه؟ مساحت بین 0 تا 1. من یه نقطه اینجا انتخاب کنم، نقطه x. من میخوام ببینم مساحت قبل از x چنده. مساحت قبل از x اینجوریه. این مساحت قبل از x.
حالا شما الان یه تابع دارید اینجا، فکر کنم بتونید تشخیص بدید. این تابعی که اینجا هست تابع y مساوی x. نمیدونم میتونید متوجه بشید یا نه. از نقطه 0 و 0 و نقطه 1 و 1 عبور کرده. این تابع y مساوی x. یه تابع اینجا هست که اومده پایین، تابع y مساوی است با 2 منهای x. شاید اینم بتونید تشخیص بدید. چرا میگم 2 منهای x؟ چون اگه اینو امتداد بدی عرض از مبدأش میخوره به y 2، شیبش هم منهای 1. به خاطر همین شده 2 منهای x. حالا یه ذره اگر معادل خط ساده بلد باشید ساده است. الان این از 0 تا 1 رو اگه نگاه کنید، یه نقطه مثل x باشه، مساحت میشه چی؟ مساحت میشه x قاعده ضرب در ارتفاعش هم که 1. میبینید نقطه قاعدش x، ارتفاعش هم باز x دیگه. الان این اینجوری میشه دیگه. اینجا هم الان x. اینجا x، اینجا هم x. قاعده و ارتفاع با هم دیگه مساویه. چرا؟ چون رو خط y مساوی x هستید. رو خط y مساوی x، x و y مساویه. الان مساحت این مثلث رو بخوای پیدا کنی، میشه x به توان 2 x به توان 2 تقسیم بر 2. ببینید مساحت این مثلث میشه x به توان 2 تقسیم بر 2. یعنی من باید چجوری حرکت کنم؟ یعنی من باید از این نقطه تا این نقطه بیام نمودار x دوم رو بکشم برای شما. به نقطه 1 که برسه x رو بذارید 1 میشه 1 دوم. این شکلی میشه. ببین x دوم یه سهمیه این شکل. سهمیه ها. پس x دوم مساحت این مثلث سبزاست که کشیدم برات. رسیدم به اینجا. حالا از اینجا به بعد ببینیم چه اتفاقی میافته. الان شما مثلا فکر کنید توی این نقطه باشید. حالا رنگم رو عوض کنم، مثلا توی این نقطه. خوبه. این نقطه که هستی شما تا اینجا که مساحت بوده 1 دوم، تا اینجا که مساحت بوده 1 دوم. خوبه. کل این ور مساحت هم که 1 دومه. شما این مساحت رو باید جمع بکنی با 1 دوم. این مساحت اینجا رو با 1 دوم جمع بکنی. خوبه. من میخوام بین این تا این مساحت رو حساب کنم. حالا فکر کن x شما اینجا باشه. اگر x شما اینجا باشه، y شما اینجا چنده؟ الان هست 2 منهای x. y شما اینجا هست 2 منهای x. x y شما هم هست 2 منهای x. من در واقع یه زوزنقه دارم میبینم. فکر کنم شما هم بتونید ببینید. یه زوزنقه هست که قاعده بزرگش 1، قاعده کوچیکش هست 2 منهای x، ارتفاعش هم هست x منهای 1. نمیدونم شما میتونید ببینید. اینو میگم ما. این زوزنقه رو ببینید. این زوزنقه رو ببینید. از اینجا تا اینجا هست x منهای 1. این ارتفاعش. از اینجا تا اینجا هست 1. از اینجا تا اینجا هم هست چقدر؟ 2 منهای x. امیدوارم که بتونید ببینید. مساحت زوزنقه چجوری به دست میاد؟ قاعده کوچیک به علاوه قاعده بزرگ ضرب در ارتفاع تقسیم بر 2. یعنی میشه 3 منهای x. قاعده کوچیک و بزرگ میشه 3 منهای x. ضرب در ارتفاع x منهای 1 تقسیم بر 2. خب اینو مرتب بنویسم. اینجا میشه منهای x2 منهای x2. اینجا هست چقدر؟ 3x و به علاوه یه x به علاوه 4x منهای 3 تقسیم بر 2. این مساحت این مثلث، این زوزنقه است. نکته چیه بچه ها؟ باید بر حسب x مساحت رو به دست بیارید، چون x هر لحظه داره تغییر میکنه.
خب این مساحت زوزانقه است. با 1/2 هم باید جمع بکنم، یعنی منهای 3/2 که اینجا هست با 1/2 هم باید جمع بشه. میشه چقدر؟ یعنی در واقع میشه منهای x2 به علاوه 4x با 1/2 جمع بشه میشه چقدر؟ منهای 2 تقسیم بر 2. یه همچین تابعی به دست میاد. f بزرگ این طرف هم یه همچین تابعی به دست میاد. مثلا من الان براتون بکشم یه همچین حالتی. خوبه. اینجا هم نقطه چیه؟ نقطه 2 هست. حالا رسمشو کاری ندارم رسم یه سهمیه، یه همچین حالتی میشه. از اینجا به بعد چی میشه؟ باز رو همون یکه ثابت میمونه. اینجا هم نقطه 1. ببینید این توضیح هم توضیح خیلی معروفیه، توضیح مثلثی اصطلاحا بهش میگن. اینم تابع توضیح تجمعیشه. مثلا انتگرال رو بلد بودیم، می‌خواستیم با انتگرال حل کنیم، شاید یه خود ساده تر هم میشد. خواستم انتگرال نگم دیگه، با همون زوزانقه و مثلث و اینا کارم را بندازم. اوکی بچه ها، واضح هست یا واضح نیست؟ پیچیده شد، بدتر شد. خب میخوایی استراحت کنید 11:30 دوباره شروع کنید. استاد ریپید زوزانقه چطور شد؟ چی شد؟ x منهای 1 نمیشه 1 منهای x. خب ببین الان شما این نقطه بعدیتون x شما از 1 اونورتره. یعقوب پور زله پایینش رو ببینید، اینجا رو نگاه کنید، x شما از 1 جلوتره، خاطر همین ارتفاعش شد x منهای 1. این در واقع ارتفاعش. این قاعدهش رو ببینید 1، این قاعده کوچیکش در واقع هست 2 منهای x و در واقع این زوزانقه این شکلی میشه. خواستم با خواص همون معادل خط و مثلث و زوزانقه و اینا در واقع بگم. حالا من x سبز رو در نظر گرفتم. خب x سبز که تموم شد کارش یعقوب پور. x سبز اونور آسون بود. ببین این در واقع تابع fش 2 تا تیکه داره. یه تیکه اینور که آسون بود، یه تیکه اینور که یه خود سخت‌تره. میدونی؟ 2 تیکه باید در واقع، هر 2 تیکه رو باید در نظر بگیرید. مثلثیه دیگه. میدونی چی میگم؟ ببین الان بذارید پس یه دقیقه استراحت نکنید، یه مثال دیگه بزنم. چون این مثال مثلثی بود معروف. بذار الان یه مثال دیگه براتون بزنم. یه لحظه پس ببخشید. ببینید یه بار دیگه اینجا رو نگاه کنید، جالب شاید بشه. الان یه مثال ساده بزنم براتون. الان این توضیح f رو ببینید. این توضیح f اینجوری بشه. اینجا نقطه 2 باشه، اینجا هم 1 و این از اینجا هم شما 0. اینجا رو ببینید بچه ها. این یه f در واقع درسته. چرا؟ چون یه مثلث مساحت زیرش 1. الان شما f بزرگ رو بخوای رسم بکنی، چه اتفاقی میفته؟ توی رسم f بزرگ اینجا به قبل 0، اینجا به قبل 0. حالا شما باید یه نقطه x اینجا برداری و مساحت قبل از این x رو ببینی. این مساحت رو باید ببینی. الان فکر کنم بتونید تشخیص بدید. این الان یه خطه که شیب خط مساوی 1/2. یعنی این خطی که من کشیدم y مساوی است با 1/2 x. ببین الان شیب خط 1/2، امیدوارم بتونید ببینید. یعنی این نقطه یش 1/2. یعنی این مثلثه اینجا این 1/2 قاعدش هم xه. ببینید این 1/2 قاعدش هم xه. یعنی میشه 1/2 ضرب در x ضرب در تقسیم بر 2 میشه 1/4 x. 1/4 x. ببینید 1/4 x. این نمودار
ببخشید دارم اشتباه میگم. این یک دوم ایکسه، میگم یک دوم خالی. این یک دوم ایکسه دیگه، حواسم نیست. یک دوم ایکس میشه یک چهارم ایکس دو. این اس رو الان بچه ها میبینید؟ قبول دارید اس این مثلث قهوه‌ای یک چهارم ایکس دو هست مساحتش؟ قاعدش ایکسه، پس ارتفاعش مجبور در واقع یک دوم ایکس باشه. یک دوم ایکس در ایکس میشه یک دوم ایکس دو تقسیم بر دو میشه یک چهارم ایکس دو. میبینید؟ یعنی شما یه سهمی دارید، یه سهمی به این صورت دارید. این سهمی شما تا لحظه دو حرکت میکنه. ببین اینجا دو، این هست یک چهارم ایکس دو. الان سهمی شما به دو برسه، یک چهارم ضرب در دو به توان دو میشه یک. اینجا نقطه یک. از اینجا به بعد ثابت یک میمونه. یکاش اول اینو میگفتم براتون. حالا اینو متوجه میشید بچه ها؟ اف بزرگشو متوجه شدید؟ ببینید نکته رو ببینید. یک چهارم ایکس دو. حالا نکته جالب تر چیه؟ الان از یک چهارم ایکس دو مشتق بگیرید میشه یک دوم ایکس. این نکته رو هم نگاه کنید. از یک چهارم ایکس دو مشتق بگیرید. حالا امیدوارم مشتق یادتون باشه. ایکس دو مشتقش میشه دو ایکس. دو در یک چهارم میشه یک دوم. اون بالاییه به دست میاد. از بالایی انتگرال بگیری پایینیه به دست میاد. یک دوم ایکس انتگرالش میشه یک چهارم ایکس دو. حالا من چون میخواستم انتگرال نگم مجبور شدم از این روش‌های هندسه بگم. اوکی. خب یه استراحت کنید 11 و 35 دقیقه دوباره شروع کنیم. خب بچه شروع کنیم. بچه اوکی. حالا یه کمی تابع توضیح تجمعی امیدوارم دستتون اومده باشه. میگم بیشتر تو حالت پیوسته اهمیتش خیلی بیشتر میشه. تو حالت گسسته تقریبا ساده است. تو حالت گسسته خودتون حتی چشمی هم میتونید بگید اینو. یعنی مثلا شما تو حالت گسسته اگر اف کوچیک رو داشته باشی به راحتی به صورت پله‌ای اف بزرگ رو میتونید بکشید شما. اگر اف بزرگ رو داشته باشی اون طول پله ها میشه اف کوچیک. میدونید طول پله ها میشه اف کوچیک. یعنی خوبی حالت گسسته اینجا اینه. تو حالت پیوسته ارتباط این دوتا به صورت ارتباط مشتق و انتگراله. حالا بعدا خواهیم رسید ها. یعنی شما از اف بزرگ مشتق میگیری اف کوچیک، اف کوچیک انتگرال میگیری اف بزرگ به دست میاد. نکتهش اینجا این هست. میگم تو بعضی توضیح ها هر کدوم ممکنه ساده تر باشه. معمولا توی توضیح های پیوسته اف بزرگ بچه ساده تر به دست میاد. تو توضیح های پیوسته اف بزرگ، پس مجبوری اف بزرگ رو به دست بیاری بعد مشتق بگیری. حالا نگاه کنید خواصش هم حالا با همدیگه مرور کردیم دیگه، کم و بیش متوجه شدید خواصش رو. نمیخوام حالت اثباتی براتون بگم، فقط هم حالت شهودی بگم. مثلا اف بزرگ وقتی که به سمت منفی بی‌نهایت میره میشه صفر. دیدید دیگه؟ به سمت مثبت بی‌نهایت میره میشه یک. توی اف بزرگ، اف بزرگ اگه دقت میکردی همیشه یه تابع غیر نزولیه. یعنی ممکنه که اف بزرگ زیاد نشه، ممکنه زیاد نشه اما کم نمیشه. اف بزرگ مثلا تو همین حالت گسسته پله‌ای اگه دقت میکردید در واقع توی پله ثابت میمون اما پایین نمیومد. اف بزرگ، اف کوچیک رو نمیگم ها، اف بزرگ رو دارم میگم. یا مثلا شما اینو نگاه کنید، احتمال اینکه x بزرگتر از x بشه میشه یک منهای اف بزرگ x. احتمال اینکه x بزرگتر از x بشه یعنی چی؟ مثلا تو حالت پیوسته معنیش اینه که مساحت بعد از x. خب مساحت بعد از x به علاوه مساحت قبل از x میشه یک.
مساحت قبل از x هم که اسمش f بزرگ بود دیگه و این رابطه رو مثلا میتونیم داشته باشیم. یا مثلا به من بگه احتمال اینکه بین دو تا نقطه اتفاق بیفته، میدونی؟ مثلا احتمال اینکه شما دوستتون بین 10 تا 10 و 20 دقیقه تماس بگیره میشه f بزرگ 10 و 20 دقیقه منهای f بزرگ 10. چرا؟ چون وقتی شما مساحت بین دو نقطه رو میخواید حساب کنید میتونید مساحت قبل از نقطه جلویی رو کلاً منهای مساحت قبل از نقطه عقبیه کلاً بکنید. اون مساحتی که اون وسط گیر میفته مد نظر ما هست، میدونید؟ با اینجوری شکل براتون بکشم. مثلا فرض کنید پیوسته باشه این شکلی. شما میخواید احتمال بین این دو تا نقطه رو نگاه کنید، اینجا رو نگاه کنید، میدونید؟ اگه بخوای این مساحت رو با f بزرگ بگی معنیش چی میشه؟ معنیش این میشه که بیا مساحت قبل از این نقطه رو، حالا با زرد میکشم، همه مساحت های قبل از این نقطه رو منهای همه مساحت های قبل از این نقطه کن که با سبز میکشم. f بزرگ معنیش اینه دیگه تو حالت پیوسته. اگر شما این دو تا مساحت رو کم کنید مساحتی که این وسط گیر افتاده حساب میشه، یعنی x بین x1 تا x2 داره نشون میده که چقدر f بزرگ کار ما رو ساده میکنه. به جای اینکه بیای انتگرال بگیری بین این دو تا نقطه میتونی f بزرگ نقطه انتهایی و منهای f بزرگ نقطه ابتدایی کنی. این در واقع حساب میشه. خب تا اینجا در واقع توضیح هایی که داشتیم دو تا توضیح بود، توضیح گسسته و توضیح پیوسته، یعنی دو حالت. بچه یه توضیح دیگه هم هست که توی حالا رشته برق خیلی اتفاق میفته به نام توضیح مخلوط. این هم یه اشاره بهش داشته باشیم. اینجا براتون بکشم، بد نیست اینو ببینید. مثلا اینجا براتون می نویسم که راحت باشه. ببینید تو توضیح مخلوط چه اتفاقی میفته. تو توضیح مخلوط شما حالت پیوسته دارید ولی به ناگاه توی یه نقطه یه دفعه تغییرات عجیب غریب میکنه. یعنی اینجا مثلا یه دفعه اینجوری میشه. خوبه؟ مثلا فرض کن که مساحت زیر نمودار الان 1/2 کلا، رنگم رو عوض کنم اینجا، این مساحت زیر نمودار کلا 1/2. شما باید این طول این میله هم 1/2 در نظر بگیری که 1/2 به علاوه 1/2 بشه 1. دقت میکنید؟ مخلوطه، یعنی هم پیوسته است هم گسسته است. یعنی طول میله رو از گسسته گرفته، مساحت رو از پیوسته گرفته. توی نقطه این مثل نقطه آ یه دفعه شما مثل تاب ضربه اگه دیده باشید یه دفعه یه نوسانات عجیب میکنه. احتمال اتفاق توی نقطه آ خیلی زیاده، میدونید؟ یعنی میگم دیگه میکسته، مخلوطه، هم پیوسته است هم گسسته است. حالا شما وقتی که همچین تاب احتمالی دارید بخوای f بزرگش رو پیدا کنی مجبوری که تا قبل از این نقطه آ رو پیوسته حساب کنی، تو نقطه آ بیای چیکار کنی؟ مساحت قبل از آ رو به علاوه 1/2 کنی، مساحتش رو بعد از 1/2 کنی. یعنی یه تغییر عجیب غریب میکنه. حالا یه مثال بزنم که بدون انتگرال بشه مثلا حساب کرد. مثلا اینو نگاه کنید، یه همچین توضیح رو نگاه کنید. مثلا فرض کنید که اینجا اینجوریه، اینجا مثلا نقطه 3 هست، اینجا هست مثلا 1/5. الان مساحت میشه 3/5. تو نقطه 2 یه دفعه یک نوسانات عجیب میکنم، احتمال وقوع خیلی زیاد هست، اینجا هم باشه 2/5. اینم f کوچیک. اوکی بچه ها، واضح هست؟ الان شما مساحت و طول میله رو جمع بزنید کلا میشه 1. واضحه بچه ها؟
مساحت زیر تاب ثابته 3/5، طول میله هم 2/5، 3/5 و 2/5 میشه 1. روی خود نقطه 2 آفرین، یعنی نقطه 2 حالت گسسته داره، احتمال اینکه 2 اتفاق بیفته 2/5. میدونید اسمش میکسته، اسمش مخلوطه، یعنی هم گسسته است هم پیوسته است، تو یه سری نقاط هم گسسته است. حالا شما اگه بخواید f بزرگ رو پیدا کنیم، ببین f بزرگ تا قبل از 2 مشخصه. الان حساب کردیم دیگه، f بزرگ تا قبل از 2، شما مساحت قبل از این رو باید بگی. نگاه کنید، من یه دفعه اینجا براتون بکشم، مثلا فرض کنید اینجا نقطه x باشه. الان مساحت قبل از x، ببین چی میشه؟ مساحت قبل از x میشه x5. میدونی؟ الان بخوای رسم کنی این شکلیه، مساحت قبل از x میشه x5. میبینید این تابع x5. شما حرکت میکنی، میای میرسی به نقطه 2، مثلا فرض کن اینجا نقطه 2 باشه. تو نقطه 2 یه دفعه یه جهش، مساحت قبل از نقطه 2 2/5، یه جهش به اندازه چی داری؟ مساحت قبل از نقطه 2 میشه به اندازه 2/5 دیگه، درست میگم؟ مساحت قبل از نقطه 2 2/5، دقت کنید. یه جهش هم به اندازه 2/5 داری، به اندازه 4/5 میای بالا. میبینی؟ یعنی اینجا الان 2/5، یه پرش هم کردی به اندازه 2/5، اینجا شده 4/5. این پرشش مثل قبل. میبینی؟ بعد دو پله‌ای نیست. می‌بینی؟ پله‌ای نیست. همچین اتفاقی افتاده. شما قدیم تابتون پله‌ای بود دیگه. ولی تو توزیع میکس پله‌ای نمیشه. به این حالت میشه که دارید میبینید. اوکیه بچه‌ها، واضح هست؟ واضح نیست. بذارید من درسشو نشونتون بدم، حالا باز دوباره برمیگردم. سلام استاد، خسته نباشید. سلام، خسته استاد ببخشید، من الان اون نقطه 4/5 رو متوجه نشدم. مگه نمیگیم قبل x 1/5 تا خود 2 هم خب میگیم 2/5، چجوری میشه 4/5؟ باش. الان مساحت قبل از این 2 رو به من میگید چقدره؟ این مساحت قبول دارید 2 ضرب در 1/5 میشه 2/5؟ میشه 4/5 دیگه. نه 2/5. این 2/5 رو میبینید، این قاعدش 2، ارتفاعش هم 1/5 میشه 2/5. قبوله؟ بله. خوبه. حالا میرسم به 2. توی 2 یه 2/5 دارم، یه طول میله به اندازه 2/5. 2/5 و 2/5 چقدر میشه؟ 4/5. بعد 2 بعد از 2 آخه باید اون خود 2 هم جمع بشه باش دیگه. طول میله ها رو هم باید جمع بکنم دیگه. مثلا شما فرض کن اینجا نقطه چی باشه؟ میشه نقطه 1 دو. دیگه استاد. مثلا داره نقطه 2.5 رو 4/5 باید. الان ببین، اینجا الان نقطه 2.5. درسته. نقطه 2.5 باید شما بیایی 2.5 رو ضرب در 1/5 کنی. قبوله؟
این برای قسمت پیوستش. برای قسمت گسستش باید با اون 2/5 هم جمع بکنی. میله های قبل از اونم باید جمع میکردم دیگه. درست. اگه این کار نکنم که نزولی میشه، میاد پایین. استاد اگه قبل از 2 رو حساب کنیم مساحت تقریبا 2.5 میشه. 2/5. آره دیگه قبل از 2/5. دقیقا نقطه 2 نقطه چسبیده به 2 میشه 2/5 آقای کامیار. توی 2 یه دفعه میره بالا. میدونید میکس دیگه. یعنی باید دقت کنید که ترکیب گسسته و پیوسته است. و نکته مهمش اینه که ببین تو توزیع پیوسته تابع تجمعی پیوسته است. تابع تجمعی توزیع پیوسته است. توی گسسته توزیع تجمعی در واقع توزیع گسسته به صورت پله‌ای گسسته میشه. نکته مهم اینه که توی میکس توزیع چه اتفاقی براش میفته؟ توزیع تجمعی گسسته میشه اما پله‌ای دیگه نمیشه. به این حالتی که دارید میبینید میشه. حالا باز درسشو بهتون نشون بدم. استاد یعنی الان از نقطه 3 به بعد 1 میشه؟ دقیقاً آخرشه دیگه. مگه یادتون نیست از یه جایی به بعد تا 1 خود میمون؟ یعنی تا خود 3 هم 1 نمیشه، نقطه 3 به بعد 1 میشه؟ دقیقاً هنوز مونده، احتمال تموم نشده، احتمال پر نشده. میدونی چه آها. اتفاقی افتاده؟ قصهش اینه. اون مرسی. پرشه که دیدید به اندازه طول میله است. میدونید اون پرشه که هست به اندازه طول میله است. الان اینجا رو نگاه کنید. این یه توزیع میکسته بچه‌ها. این توزیع رو ببینید. ببینید الان اف بزرگ این توزیع میکس، اف بزرگ توزیع میکسه. چرا؟ به خاطر اینکه گسسته هست. گسسته است اما پله‌ای نیست. از اون شکل این نمیتونید شما متوجه بشید. اف بزرگش رو ببینید. الان شما مطمئنید توی x0 یه دونه طول میله هست به اندازه p0. یعنی توی x0 یه اتفاق عجیب غریب افتاده. توی مدار معمولا توی x0 یه نوسان عجیبی میکنه. یعنی احتمال وقوعش اونجا خیلی زیاده. یه پیوسته نگاش نمیکنیم. که دیگه اینا به این صورت. اصلا نگاه کن الان اینا رو هم براتون کشیدم. توی گسسته پله‌ایه، توی پیوسته F بزرگ همیشه پیوسته است. این توزیع میکسته. اینو داشتم میگفتم. ببینید چه اتفاقی افتاده. مثلا توی این نقطه، توی اینجا یه نوسان، یه در واقع جهش داره. ولی چون پله‌ای نیست ما در واقع تشخیص میدیم که توزیع میکس هست. از روی F بزرگ داریم تشخیص میدیم. ترکیبی هست از هر دو حالت. میگم توی رشته برق خیلی اتفاق میفته. خب به عنوان آخرین مطلب دیگه خستتون نکنم، یه مطلب از آمار براتون بگم و بعد حالت احتمالش رو بگم. بچه توی آمار وقتی میگفتیم میانه منظورمون داده ای بود که وسط قرار میگرفت. اگه یادتون باشه وقتی میگفتیم میانه، میدونید مثلا وقتی که میگیم آقا میانه حقوق افراد چقدره، شما میایید در واقع همه افراد جامعه رو، مثلا فرق جامعهتون 100 نفره، همه افراد جامعه رو میچینید، بعد نگاه میکنید به ترتیب نزولی به صعودی، بعد مثلا نگاه میکنید نفر وسط حقوقش چقدره، اون میشه میانه. بعد مثلا میخوایم چارک اول مثلا حقوق چقدره، همه افراد جامعه رو میچینی، میانه رو که پیدا کردی اون نصف، دوباره میای بین اون نصف اول وسطشون رو نگاه میکنی، بعد میبینی که حقوق چقدره. مثلا چارک اول حقوق شده درآمد شده مثلا اون مقدار، یا چارک سوم، اینا رو همه رو بحث رو کردیم. یا دهک ها، مثلا توی چیز خیلی شنیدید توی یارانه راجع به دهک ها خیلی صحبت میکنه. چجوری داره دهک ها رو میگه؟ میاد تمام افراد جامعه رو
حقوقهاشو به ترتیب نزولی به صعودی میچینه. مثلا فرض کنید شما 30 میلیون نفر حقوق بگیر دارید 30 میلیون نفر. مثلا حقوق 1 میلیون شروع میشه تا حقوق 100 میلیون. شما این 30 میلیون نفر رو میچینه، درسته؟ بعد میخواد بیاد دهک اول رو نگاه کنه، اون 1/10 اول رو داره نگاه میکنه اون 1/10 اول حقوقش چقدره. مثلا فرض کنید نفر اول بوده حقوقش 1 میلیون، 1 و 100، 1 و 200، 1 و 100، همینجوری رفته بالا. بعد 10% اول رو نگاه میکنه، اونجا میشه دهک اول. بعد میگه دهک اول کمتر از 2 میلیون مثلا حقوق میگیرن. میدونید، یعنی بین 1 تا 2 میلیون حقوق میگیرن. بعد میخواد دهک دوم رو پیدا کنه، دهک سوم رو پیدا کنه. به این صورت لزومی نداره که حتما حقوقاشون 1 میلیون 1 میلیون بره بالا. در واقع تعداد نفرات اهمیت داره. دقت میکنید؟ مثلا شما الان میبینید که اگه جامعت 1 میلیون نفریه، مثلا فرض کنید که 1 میلیون نفر جامعه حقوق بگیر دارید. شما باید بری اون 100,000 نفر اول رو نگاه کنی که حقوقشون تو چه رنجیه. بعد نفر 100,000 میشه در واقع چی؟ دهک اول. نفر 200,000 حقوقش میشه چی؟ دهک دوم. به این صورت ما حساب میکنیم. حالا همین حرفی که توی آمار خیلی مشخص و واضح هست، دهک ها، صدک ها، چارک ها، توی احتمال هم ما داریم. توی احتمال مخصوصا تو حالت پیوسته. اینجا براتون مثال بزنم. ببینید. شما نگاه کنید، من باید برم چی رو نگاه کنم؟ من یه تابع احتمال مثلا اینجوری دارم. این اف منه. وقتی که من میخوام اینجا میانه رو پیدا کنم، میانه نقطه‌ایه که مساحت قبل از اون نقطه چی باشه؟ مساحت قبل از اون نقطه باشه 1/2. این میانه یعنی این. اینو من اسمشو میذارم میانه. یادتون باشه. میانه نقطه‌ایه که مساحت قبل از اون نقطه باشه چی؟ 1/2. کل مساحت 1. پس اینجا بنویسم به یه معنی دیگه F بزرگ M چند باید بشه؟ باید بشه 1/2. معنی میانه توی احتمال این میشه. بعد معنی چارک اول چیه؟ مثلا با Q1 نشونش بدم. F Q1 چارک اول باید باشه چقدر؟ 1/4. می‌دونید؟ چارک اول، چارک سوم، دهک. اینجا دیگه ما به مساحت ها نگاه میکنیم. تو توزیع پیوسته. تو توزیع گسسته یه خورده سخت دیدنش. الان براتون مثالشو میارم. میدونید؟ پس اینجام دوباره اهمیت پیدا میکنه. بعد شما نقطه‌ای رو پیدا کنید که مساحت قبل از اون نقطه 1/10 باشه. من اینجا رو میگم دهک اول. نقطه‌ای رو پیدا کنید که مساحتش مثلا 1/4 باشه. اون نقطه میگم چارک اول. پس میانه تو احتمال هم هست. همونجور که تو آمار داشتید جلسه اول و دوم راجع به میانه و اینا صحبت کردیم. اینجا هم در واقع ما میانه داریم. اوکی. حالا این مشکل اینجا اصلی چیه؟ حالا براتون تو توضیح گسسته اینجا یه مشکل خیلی بدی داریم. حالا معمولا به صورت نمادین صحبت میکنن، ولی حالا ما یه چیز کوچیک هم میگیم به عنوان آخرین جملات. پس من باید نگاه کنم کجا مساحت هست دیگه. حالا دیگه اینا رو زیاد چیز نکنم. مثلا شما نگاه کنید الان این جی بزرگی که میبینید این تابع توزیع تجمعی توزیع نرماله. یادتون هست همچین شکلی داشت جی بزرگ. الان شما نگاه کنید اون تابع متقارن بود دیگه. یه یادآوری براتون بکنم. این تابع متقارن بود، این شکلی بود. ای بابا چرا میپره؟ شما نگاه کنی توی نقطه صفر چون تقارن داره مساحت قبل از صفر 1/2.
یعنی میانه نقطه صفره. تو توضیح نرمال استاندارد میانه نقطه صفره. همونجا هم براتون بحثشو میکردم راجع به تقارن. میانه صفره، یا به عبارت دیگه فی بزرگ رو اگه تو جدول برید نگاه کنید، فی بزرگ صفر توی جدول میشه 1/2. نه همش یه معنی میده. فی بزرگ همون مساحت هست. فی بزرگ همون اف بزرگیه که امروز داریم میگیم، اف بزرگه. یا با جی هم نشون میدادیم، بحثشو میکردیم. توضیح نرمال انقدر مهمه که دیگه عدد براش اف بزرگ استفاده نمیکنن. یعنی انقدر اهمیت داره براش یه کلمه یه حرف جدا اصلا قرار دادن. دیگه نمیگن اف بزرگ این، یعنی اومدن فی و اختصاصا گذاشتن برای نرمال به خاطر اهمیت خیلی بزرگش. اینجا هم دارید میبینید، نگاه کنید، اف بزرگ همون جی بزرگه اینجا که دارید میبینید. ما دیگه مثلا میگم نرمال انقدر اهمیت داره دیگه با اف حتی نمیگیم، با جی یا فی نشون میدیم. اینجا فقط نکته آخر رو میخواستم بگم. مشکل کجا هست؟ مشکل تو توضیح گسسته است. الان شما تو توضیح گسسته اینجا رو ببینید، من اف بزرگش رو کشیدم براتون، پله‌ای شده، اینجا دارید میبینید. الان هیچ نقطه ای نیست که اف بزرگ بشه نیم. ببین اینجا نیم خالیه، اینجا ببینید هیچ نقطه ای نیست که ایگرگش بشه نیم، پله‌ایه دیگه. این چه مشکل مصیبت باری اینجا داره. مثلا مرسومه که نقطه قبل از اون یا بعد از اون رو به عنوان میانه در نظر میگیریم. میدونی الان شما یه خط میکشی، هیچ نقطه ای در واقع ایگرگش نیم نشده، پله اونجا فاصله افتاده. مثلا یا بعضی کتابا میگن نقطه 1 رو بگیرید اینجا، الان 3/10 و 6/10. بعضی کتابا میگن نقطه 2 رو مثلا بگیرید. مثلا اینجا من ام مساوی 1 گذاشتم. این یه مشکل. بعضی وقتا هم هست که ممکنه که چی بشه، یه پاره خط کلا میانه بشه. مثلا تو بعضی وقتا همچین اتفاقی میافته، یه پاره خط بیاد میانه بشه. مثلا ببین تو همینجا مثلا ممکنه که یکی از اون پله ها کلا همه اف بزرگاش بشه چقدر؟ بشه نیم. یکی از اون پله ها. مثلا به خاطر همین تو توضیح گسسته زیاد راجع به میانه صحبت کردن مثلا زیاد مثلا جالب نیست. نکتهش توضیح گسسته. حالا ما یه اشاره‌ای کردیم. و نکته آخرم اینجا بنویسم بگم براتون، تعریف میانه تو احتمال این میشه که اینجا ببینید میانه نقطه ایه که احتمال قبل از اون 1/2 باشه، بعد از اون هم 1/2 باشه. قبل و بعدش بشه 1/2. به عبارت دیگه مساحت قبل از این 1/2 باشه، مساحت بعد از این هم 1/2. همه حرفا یکیه. اف بزرگ تو اون نقطه 1/2 باشه. همه این جملاتی که من دارم میگم به یه معنی استفاده میشه. این میشه تعریف میانه در احتمال. مخصوصا احتمال منظورم بیشتر تصادفی پیوسته است. میگم تو گسسته زیاد جالب نیست صحبت کردن راجبش. تا همینجا به نظرم کافی باشه بچه‌ها. خسته نباشید بچه‌ها، خسته نباشید.